اگه میخوای ادمین اینستاگرام استخدام کنی این 5 سوال رو ازش بپرس و بعد استخدامش کن تا زودتر به هدفت برسی. طبیعتا اول باید نمونه کاراشو ببینید در چه سطحه و آیا با سلیقه شما هماهنگ یا خیر. سوال دوم که باید بپرسید آیا تجهیزاتی مثل دوربین، نور و کلا ستینگ مناسب برای تولید محتوای ویدیویی و فیلمبرداری برای شما رو داره یا خیر. سوال سوم که باید بپرسید اینه که با چه نرم افزارهایی برای تولید محتوای گرافیکی و ویدیویی کار میکنه. علاوه بر اپلیکیشن های موبایل باید کار با فتوشاپ و پریمیر رو بلد باشید. سوال چهارم که بسیار مهم است باید بپرسید که با چند شرکت در حال فعالیت هست و کلا در روز چند ساعت برای شما میتونه وقت بده. سوال پنجم باید بپرسید آیا پلن مناسب برای تولید محتوا و از طرف دیگه استراتژی فروش و برگزاری کمپین‌های تبلیغاتی و کلا تارگت خاصی برای شما میتونه ارائه بده یا خیر. برای پاسخ به این سوالات کپشن رو مطالعه کنید تا بدونید چه نیرویی برای شما واقعا مناسب.